حلقه‌های قدرت روی تمام سرزمین میانه تاثیر گذاشت، مخصوصا روی دورف‌ها. توی این ویدیو میخوام علتشو بگم، پس با کانال سارامون همراه باشید. و قبلش مثل همیشه بزن بریم یه تریلر خفن ببینیم، بعدش برگردیم برای دلایلش. با قدرت گرفتن ارباب سارون به حلقه‌های قدرت وابسته بودن، ولی خب الفا زود متوجه شدن و با مخفی کردن 3 حلقه خودشون آسیب کمتری دیدن. اما حلقه‌های قدرت کوتوله‌ها و 9 حلقه‌ای که به انسان‌ها داده شد تأثیرات زیادی روشون گذاشت. انسان‌های سرزمین میانه که این حلقه‌ها رو به دست می آوردن به نازگل تبدیل شدن و 7 حلقه کوتوله‌ها هم باعث حریص شدنشون به گنج شد. حرص و طمع کوتوله‌ها تو فصل دوم حلقه‌های قدرت به درستی نشون داد. همونجا که شاه دورین سوم تلاش میکنه از حلقه‌های قدرت برای تحت تاثیر قرار دادن دیگر رهبران کوتوله و افزایش مالیات استفاده کنه. اون همچنین تو خازادوم به دنبال ثروت بیش از حد حفاری میکنه، حرکتی که باعث نابودی خودش منجر میشه. هرچند حلقه‌های قدرت برای همه خطرناکه، اما به نظر میرسه تأثیر خاصی روی کوتوله‌های سرزمین میانه میذاره. ولی یه چیز مهمتر اینه که چرا حلقه‌ها کوتوله‌ها رو حریص میکنه. ولی نگران نباشید، خوشبختانه تالکین کبیر توی کتاباش به این سوال جواب داده. حرص و طمع کوتولا تو اولین عصر سرزمین میانه هم بوده، همونطور که تو ماجراهای ناگلامیر و الوتینگول شاه الف هم مشخص بوده. حالا داستان از چه قرار بوده؟ ناگلامیر یک گردنبند باشکوه بوده که توسط کوتوله‌ها ساخته شده بوده و به شاه فینرود فلاگون داده شده بود. طبق اسطوره‌شناسی تالکین، کوتوله‌ها بعدها مأمور میشن یکی از سیلماریل ها رو روی این گردنبند اضافه کنن. بعد از اتمام پروژه، کوتوله‌ها از بازگرداندن ناگلامیر به تینگول خودداری میکنن و حتی شاه الف رو به قتل میرسونن. این موضوع باعث درگیری بین کوتوله‌ها و الف‌ها میشه و حرص کوتوله‌ها کاملا نشون میده. البته همه کوتوله‌های سرزمین میانه گرفتار این حرص نیستن، ولی نمونه‌های متعددی تو رمان‌های تالکین وجود داره که نشون میده بعضیاشون واقعا حریص بودن. این داستان یکی از دلایلی بود که حلقه‌های قدرت باعث به سقوط کشوندن دورف‌ها شده. خب
می‌بینیم که کوتولا از دور اول دارای حرص و طمع بودن، در حالی که فقط حلقه‌ها باعث شدن این ویژگی تشدید بشه. حلقه‌های قدرت کوتوله‌ها رو حریص نکردن، فقط بدترین غرایز اونا رو بیدار کردن. کوتوله‌های سرزمین میانه به طور کلی به سوی ثروت کشیده میشن. این موضوع تو هابیت و همچنین داستان خازادوم تو حلقه‌های قدرت کاملا نمایانه. شخصیت‌های کوتوله حتی بدون تاثیر حلقه‌ها به دنبال گنجینه هستن، اما این حلقه‌های فاسد کننده باعث میشه بیشتر تمایل به ثروت داشته باشن. تازه باید بگم که ارباب تاریکی سارون قصد داشت حلقه‌های قدرت تاثیرات مخربتری روی کوتوله‌ها داشته باشه و یه جورایی اگه مثل انسان‌ها تحت تاثیر حلقه‌ها قرار می‌گرفتن که باید میگفت برای ارباب سارون عالی میشد، ولی با این حال کوتوله‌ها مقاومت بیشتری نشون دادن و اجازه ندادن که ارباب تاریکی سارون تاثیرگذاری مستقیمی روی دورف‌ها داشته باشه. حلقه‌های قدرت روی فیزیک دورف‌ها تاثیر نذاشت، یعنی مثل انسان‌ها به نازگل تبدیل نشدن، یه جورایی طمعشون رو بیشتر کرد. حالا برگردیم به سوال اصلی، اینکه حلقه‌های قدرت چطوری باعث شد یه جورایی کوتوله‌ها رو نابود کنه. خب با حریص شدن کوتوله‌ها اتحادشون و پادشاهیشون ضعیف‌تر شد و اینکه اونا رو بد اخلاق‌تر کرد که به نفع ارباب سارون بود. حتی این ضعیف شدن باعث شد اونا خیلی بیشتر گوشه‌گیرتر بشن، بیشترشون روی ثروت تمرکز کردن به جای اینکه مشکلات سرزمین میانه براشون مهمتر باشه. همونطور که الرون تو ارباب حلقه‌ها میگه آنها در کوه‌هایشان پنهان شده اند و به دنبال ثروت میگردند و اهمیتی به مشکلات دیگران نمیدهند. با اینکه گیملی ارباب غارهای درخشان پس از ارباب حلقه‌ها تا حدی به احیای پادشاهی کوتولا کمک کرد، اما این نژاد در طول عصر چهارم که به عصر انسان‌ها معروف هستش کمتر مورد توجه قرار گرفتن. این نتیجه از اقدامات اونا در عصر اول ریشه میگیره که با اثرات حلقه‌های قدرت پیش از ارباب حلقه‌ها تشدید شده بود. این هم از ویدیو امروز. تو دنیای بزرگ تالکین خیلی سوالات وجود داره که سعی میکنم تا جایی که بشه به همشون جواب بدم. امیدوارم از ویدیو امروز هم خوشتون اومده باشه. دوستتون دارم. خدافظ.